بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم دوستا، خوش آمدین به چینل ما. باز هم احمد جاوید رحمتیار حاضر هستم در یک ویدیو جدیده. دوستا آگاه شما خواسته باشین که ویندوزتان از سیستم ایمیج بکاپ کریت کنین. باز همچون مسیج را که در این صفحه میبینین شما گرفته باشین که there is not enough disk space to create volume shadow. باز این ویدیو به خاطر شماست دوستا، تا آخر ویدیو ما تعقیب کنین. ما این مشکل میبینیم که چه قسم حل کنیم. با ما باشین دوستا. دوستا کوشش از این میکنیم که یک سیستم ایمیج کریت کنیم. به خاطر از او کنترل پانل، سیستم اند سیکیوریتی، پس از او backup and restore Windows 7 create a system image. ما میریم بالای create a system image کلیک میکنیم. در اینجا قسمی که میبینین دوستان ما دو دانه درایو داریم دی و ای. ما ای را سلکت میکنیم، پس از اون میگیم next. در اینجا دوستان ما میخوایم درایو سی را ما بکاپ کنیم. درایو سی ما سلکت شدگی است، ما یک درایو دیگه داریم او را نمیخوایم. درایو سی ما دوستا قسمی که میبینین 102.34 جی بی است. توتال سایزش و یوز سپیسش 20.29 جی بی. میگیم next. Start backup. Preparing to create backup. قسمی که دوستا دیگه میبینین The backup failed. There is not enough disk space to create the volume shadow. و ایرر کود را که میبینین دوستا ایرر کودش است. ما ایرر کلوز میکنیم. به خاطر که این مشکل حل کنیم دوستا ما ضرورت به یک اپلیکیشن ترد پارتی داریم. ترد پارتی یعنی که از مایکروسافت نمی باشه. اپلیکیشنی که ما داریم به نام مینی تول پارتیشن ویزارد می باشه. بالایش کلیک میکنیم. در اینجا دوستا ما ضرورت داریم که سیستم ریورس ببخشین سیستم ریزرفت یا سیستم ریکوری را ما چی کنیم؟ اکستند کنیم. بالایش رایت کلیک میکنیم، میگیم اکستند. درایو دی ما دوستا سلکت است. ما ایرا میاریم سایزش اکستند میکنیم و حال میگیم اوکی. پس از دوستا اپلای. Yes. Applied all the pending changes successfully. ما ایرا میگیم اوکی. حال که ما رفتیم دوستا سیستم ریزرو تا ما اکستند کردیم، میریم دوباره کوشش میکنیم در سرچ میریم، در کنترل پانل میریم، سیستم اند سیکیوریتی، backup and restore Windows 7 create a system image. درایو ای ما سلکت است، انتخاب است. ما ای را نکست میگیم. ما درایو سی خودم میخوایم که بکاپ کنیم. سایزش قسمی که میدانین 102 جی بی و یوز سپیس 20 جی بی. next. start backup. preparing to create a backup. منتظر می باشیم دوستا، میبینیم که آیا بکاپ ما فیل میشه یا ایست که تغییراتی که ما آوردیم پاس میشه. بکاپ سی درایو. دوستا اینجا معلوم میشه که مشکلی که داشتیم کدام هیرارکی که میگرفتیم و ایرار ما کلیر شده. حال مشکل نداریم دوستا. خدا کنه که برای شما این ویدیو مفید تمام شده باشه. اگر ویدیو ما خوشتان آمده دوستا ویدیو ما را لایک کنین، چینل ما را سابسکرایب کنین، با دوستایتان شریک بسازین. تشکر از توجهتان. خداوند حافظ و ناصرتان باشه.